گاهی وقتا شیطان زیرکیش دئیست، یک نفری یک نیت خود پیش میاره و در پشت این نیت یک نیت بد است، اون نیت بدش هم میپوشانه. زیرکی که شیطان در واقع ساختن انسانها در ریا داره امیز که معمولا یکی نیت اصلی یک است، یکی نیت اصلی یک نفر است و یکی هم تظاهر به یک نیت دیگه میکنه. بر شما این رقم استدلال میکنه، شما یک عمل میخواین انجام بدین، شیطان این رقم با شما استدلال میکنه خب نیت تو این نیست، نه؟ ظاهرا بر شما چی را پیش میاره؟ به اصطلاح اخلاص را پیش میاره، اما در ورای این نیت مخلصانه یک ریای خطرناک پنهان است، یک ریای خطرناک. تفکیکی عمل نیازمند یک ارزیابی دقیق هست، نیازمند یک ارزیابی دقیق است. مثلا امی قرار بود که شما در یک جا برین سخنرانی بکنین، ایتو پیشتان میگین که خب مثلا من خدا این عمل خود صادقم. اگر شما با اینمی صداقتتان برین واقعا همون عمل بکنین خیلی خوب است، اما اگر دیدین کسی دیگه آمدی گپ زد، باز شما احساس ناراحتی کردین. بفهمین که اینمی تظاهر اخلاص شما واقعی نبوده. منظور گپ من فهمیدین؟ تظاهر اینمی اخلاص شما، خود اینمی اخلاصی که تصور میکنین اخلاص دارین، اخلاص نداشتین. به همین خاطر کسی دیگه که کد شما ناراحت شدین. اگر خوشحال میشدین باز اینمی نیت شما واقعا چی بوده؟ مخلصانه بود. امی که ناراحت شدین پس شما مخلص واقعی نبودین، گرچه خدا چی فکر میکردین؟ گرچه خدا مخلص فکر میکردین. در اینی حالات باز فهمیده میشه که شما مخلص نبودین. اگر دمو احساسات مثلا تو برین گپ بزنین، تفکیک کردن نمیتونین که واقعا من اخلاص داشتیم یا نداشتیم. اما یک مانع که ایجاد میشه، بعد از اون نیت اصلی شما، اونمون ریایی که در پشت اخلاص پنهان بوده او پیش میاد. فهمیدین؟ فهمیده میشه که شما واقعا مخلص نبودین.